این ویدیو نه آموزش مهندسی صداست، نه قراره سخت افزار یا نرم افزار خاصی رو تو این ویدیو معرفی بکنیم، بلکه تو این ویدیو میخوام راجع به یک موضوع به اعتقاد خودم خیلی مهمتر صحبت بکنم که تاثیرش از همه اینها بیشتره، مخصوصا روی افرادی که تو محیط‌های بسته کار میکنن، مثل کسایی که ادیت ویدیو انجام میدن، آهنگسازی، تنظیم موسیقی یا میکس و مسترینگ میکنن. خیلیاتون شاید با مسئله‌ای که میخوام تو این ویدیو بگم مخالف باشید، ولی تا انتها گوش بکنید، بعد میتونیم در موردش با هم صحبت بکنیم. وقتی که از استودیو کلا صحبت میکنیم، تصویر ذهنی که برای افراد شکل میگیره عموما یک فضای بسته است که دیوارها کامل پوشیده شده از فوم‌ها یا پنل‌های مخصوص. شاید یه نورپردازی خیلی خاصی هم تو اون فضا انجام شده. هیچ کس در مورد پنجره، شیشه و نور خیلی فکر نمیکنه وقتی از استودیو صحبت میکنیم، اما واقعیت اینه که تحقیقات مختلفی نشون داده وجود نور طبیعی تأثیرات مثبت بسیار بسیار زیادی میذاره روی افراد، مخصوصاً و اتفاقاً برای همین کارهای هنری که نیاز به خلاقیت، تمرکز و راندمان ذهنی بالا داره. اولین مورد از تأثیرات مثبت نور طبیعی تنظیم ساعت درونی بدنه که باعث میشه سیکل شبانه روزی بدن درست‌تر کار بکنه و در نتیجه خواب با کیفیت تری رو انسان داشته باشه. در نتیجه خواب با کیفیت تر، ذهن متمرکزتر و با راندمان و خلاقیت بیشتری رو طی ساعات روز داشته باشه. مسئله بعدی اینه که نور طبیعی خورشید تأثیر بسزایی روی سلامت چشم داره. سلامت چشم ارتباط مستقیم داره با تنوع دیداری شما، به این معنی که چقدر شما نورهای متنوعی رو در طی روز چشمتون تجربه میکنه و فواصل مختلفی رو چشمتون در طی روز بهش نگاه میکنه. عموما در استودیوهای بسته شما یک نور ثابتی دارید که هیچ تغییری طی ساعات روز نمیکنه، یعنی تنوع نوری شما بسیار بسیار محدوده و بعد از اون فاصله‌ای که چشم شما داره نگاه میکنه عموما یک فاصله ثابتیه. شاید قانون 20-20-20 رو در موردش شنیده باشید، یعنی هر 20 دقیقه که شما کار میکنید 20 ثانیه باید به یک جای دوری با فاصله حداقل 6 متر نگاه بکنید تا اون چشم بتونه ریلکس بشه و اون تنوع براش اتفاق بیفته. خب وقتی شما تو استودیوتون پنجره داشته باشید، هم نور طبیعی در طی ساعات روز مقدارش تغییر میکنه و در نتیجه تنوع نور برای چشم شما اتفاق میفته، هم از پنجره میتونید فاصله های دورتر رو خیلی راحت ببینید. در نتیجه در بلند مدت سلامت چشم شما خیلی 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 بهتر تأمین میشه. مسئله سوم اینه که افرادی که در طی روز نور طبیعی بیشتری دریافت میکنن، سطح استرس و فشار عصبیشون در بلند مدت پایین تر از افرادیه که محیط کارشون از هر گونه نور طبیعی محرومه. در نتیجه شما با داشتن نور طبیعی آرامش و تمرکز ذهنی و راندمان بالاتری رو در بلند مدت باز هم تجربه خواهید کرد. و نتیجه‌ای که برای خود من خیلی خیلی جالب تر بود مورد آخره که تحقیقات نشون داده نور طبیعی روی خلق و خوی افراد هم حتی تاثیر داره، به این معنی که افرادی که ساعات بیشتری در معرض نور طبیعی قرار دارن توی گفتارشون صداقت بیشتری دارن و توی رفتارشون خودخواهی کمتری نشون میدن. سلامت چشم، سیکل شبانه روزی خواب و بیداری درونی بدن، تمرکز و سطح فشار و استرس و مهمتر از همه خلق و خوی شما ارتباط مستقیم داره با میزان نور طبیعی که شما دریافت میکنید. خیلی‌ها باور دارن که وجود شیشه تو استودیو باعث میشه که شما استودیوتون عایق نباشه، یعنی صدای بیرون یا صدای داخل کامل بره بیاد، در حالی که سال‌هاست شیشه‌های 2 جداره 3 جداره با ساختارهای متنوع ساخته شدن که این موضوع رو حل میکنن. و خیلی های دیگه هم فکر میکنن که شیشه چون یک سطح صیقلی داره باعث رفلکس صدا میشه، وقتی که توی اتاق میکس یا فضای استودیوی موسیقی شیشه باشه شما صدای درستی ندارید، در حالی که این هم غلطه و با داشتن یک طراحی آکوستیک درست شما میتونید تو فضاتون شیشه هم داشته باشید. کما اینکه خیلی از استودیوهای حرفه‌ای
توی دنیا وجود دارن که تو فضاشون شیشه به کار رفته. اگر در مورد آکوستیک و مسائل مخصوص اون میخواید بیشتر بدونید، میتونید حرف A انگلیسی رو به دایرکت من ارسال بکنید تا یک قسمتی از مقاله علمی در مورد امکان سنجی وجود شیشه از نظر آکوستیک تو فضای استودیو موسیقی رو براتون ارسال بکنم. حالا با توجه به تمام این صحبتایی که کردیم، برام بنویسید به نظر شما آیا فایده پنجره و شیشه توی استودیوی موسیقی از ضررش بیشتره یا کمتره؟